به نام خداوند بخشنده مهربان. ماه مبارک رمضان ماه عبادت و عمل است. ستایش مخصوص خداوند است که پروردگار همه جهانیان است، همان خدایی که در قرآن کریم خود چنین می‌فرماید: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ترجمه: ای کسانی که ایمان آورده اید، روزه گرفتن ماه مبارک رمضان بر شما فرض شده است، همان طوری که بر ملت های پیش از شما فرض شده بود، تا باشد تقوا پیشه کنید. گواهی می دهم بر این که نیست معبود بر حق جز الله یکتا و بی همتا، و گواهی می دهم بر این که سردار و پیامبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداوند است. آن پیامبر در حدیث شریف چنین می فرماید: کسی که ماه مبارک رمضان را با ایمان کامل و یقین روزه بگیرد، گناهان گذشته او بخشیده می شود. اما بعد، یکی از احسان و فضل خداوند متعال بر بندگانش این است که برای آنها اوقات مخصوص برای خیر و ثواب قرار داده است که در آن اوقات خیر زیاد و رحمت و مهربانی های زیاد نازل می شود و پاداش عبادت در آن وقت بسیار است. پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید: همانا پروردگار شما در روزهای مخصوص سال رحمت و مهربانی خویش را بر شما نازل می کند، پس کوشش کنید تا در معرض این رحمت ها قرار گیرید، چون اگر برای یکی از شما این مهربانی و رحمت نصیب شود، پس از آن هیچگاه بدبخت و شقی نمی شود. بزرگترین و باشرفترین این اوقات همانا ماه مبارک رمضان است، چنان ماهی که روزهای آن بهترین روزهای سال و شبهای آن بهترین و با فضیلت‌ترین شبهای سال می باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه اصحاب خود را بر رسیدن ماه مبارک رمضان که بیانگر نعمت و بخشش الهی است بشارت می داد. از حضرت ابی هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: ماه مبارک رمضان که ماهی خیلی با مبارک و با برکت است فرا رسیده است، خداوند متعال روزه گرفتن روزهای آن را فرض نموده است، چون در این ماه دروازه های آسمان و دروازه های رحمت خداوند گشوده می شود و دروازه های دوزخ بسته می شود و شیاطین گمراه کننده به زنجیر کشیده می شود. خداوند متعال در این ماه یک شبی را قرار داده که عبادت در آن شب بهتر از هزار ماه می باشد. کسی که از خیر این شب محروم شود، خیر و ثواب بزرگی را از دست می دهد. اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه از خداوند متعال می خواستند تا ایشان را به ماه مبارک رمضان برساند و در انجام کارهای خیر و ثواب یاری ایشان نماید. ابن رجب رحمت الله علیه می فرماید: بسیاری از نیکوکاران در شش ماه اخیر همیشه از خداوند متعال می خواستند تا آنها را به ماه مبارک رمضان برساند و سپس شش ماه دیگر از خداوند متعال می خواستند تا عبادت ماه مبارک رمضان آنها را به درگاه خیش بپذیرد. و یحیی بن ابی کثیر چنین دعا می کرد: یا خدایا، مرا با ماه مبارک رمضان تسلیم کن و ماه رمضان را به من تسلیم نما و آن را پذیرفته شده از من تسلیم شو. و از جابر بن عبدالله رضی الله عنهما روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم به منبر برآمد، زمانی که به درجه اول برآمد فرمود آمین، سپس به درجه دوم تا این که به درجه چهارم رسید. اصحاب کرام گفتند: ای رسول خدا، شنیدیم که سه بار آمین گفتی. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود: زمانی که به درجه نخست برآمدم، حضرت جبرئیل علیه السلام نزدم آمد و گفت: بدبخت باد انسانی که ماه مبارک رمضان بر او بیاید و سپس بدون اینکه گناهان این انسان بخشیده شود بگذرد. پس من گفتم آمین. ما در استقبال این مهمان بزرگ قرار داریم که چند روز بعد نزد ما می آید. بر ما لازم است تا و پیروی از پیامبر صلی الله علیه و سلم و یاران او در این ماه مبارک بر انجام عبادت و اعمال نیک بکوشیم. پس بر هر فرد مسلمان ضروری است تا در قدم نخست نیت خود را درست نماید، چون با نیت است که عبادت خداوند متعال به درگاه او پذیرفته می شود، زیرا که نیت راضی پذیرفته شدن اعمال نیک می باشد.
چون پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید به درستی کسی که پذیرفته شدن عمل مربوط به نیت درست است و همانا برای هر شخص ثواب و پاداش همان چیزی داده می شود که نیت نموده است. پس هر کسی که به سوی خدا و پیامبرش هجرت نماید ثواب چنین هجرت نصیبش می شود و کسی که به سوی دنیا هجرت کند آن را در می یابد و کسی که هدفش رسیدن به زنی بوده باشد حتما به او ازدواج می کند. پس هجرت هر کس به سوی آنچه می باشد که آن را می خواهد. و از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود خداوند متعال می فرماید هر عملی بنی بشر از خود او است مگر روزش، پس او از من و برای من است و من پاداش او را می دهم و روزه سپر است. پس وقتی یک از شما روزه بودید حتما از اعمال و گفتار بیهوده و لهو و لعب پرهیز نماید. پس اگر کسی او را دشنام بدهد و یا با او جنگ کند باید بگوید من شخص روزدار هستم، سوگند به ذاتی که روح محمد صلی الله علیه و سلم در دست اوست، همانا بوی دهان انسان روزدار نزد خداوند خوشبوتر و زیباتر از بوی مشک می باشد. همچنان باید مسلمان روزدار در ماه مبارک رمضان عبادت و اعمال نیک را زیاد انجام دهد و با آموزه ها و توصیه های پیامبر صلی الله علیه و سلم همچون با عجله افطار نمودن و تاخیر نمودن در سحری پایبند باشد. چون پیامبر خدا می فرماید همیشه امت من به خیر و نیکی می باشد تا وقتی به زودی افطار نماید و سحری را تاخیر کند. و همچنان می فرماید سحری کنید چون در سحری کردن برکت است. همچنان نباید در خوردن و مصرف غذا و طعام زیاد روی و اسراف نکند چون خداوند متعال می فرماید که ترجمه آن زیر می باشد بخورید و بنوشید ولی اسراف نکنید چون خداوند اسرافکاران را دوست ندارد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید انسان ظرف بدتری از شکمش پر ننموده است، برای بنی بشر همان قدر غذا خوردن کفایت می کند که کمر او را راست نگاه بدارد. پس اگر حتما باید بخور پس یک ثلث شکم خود را برای غذا و یک ثلث دیگری آن را برای آب و یک ثلث آن را برای نفس خود نگاه بدارد. و چقدر خوب خواهد بود این که ثروتمندان نیازمندی فقرا را در این ماه مبارک رمضان احساس نمایند چون ماه رمضان ماه سخاوتمندی و بخشش است، ماهی است که در آن مفاهیم واقعی رحمت و مهربانی بر ایتام و بیوه زنان و فقرا و مساکین به تمام اشکال همبستگی ملی اشکار می شود. پس این گونه همبستگی باعث ادخال خوشحالی و سرور در قلب آنها می شود چون از عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما روایت است که می فرماید پیامبر صلی الله علیه و سلم با سخاوت‌ترین مردم بود و پیشترین سخاوت را در ماه مبارک رمضان هنگامی که با حضرت جبریل دیدار می داشت انجام می داد چون هر شب ماه مبارک رمضان با حضرت جبریل دیدار می نمود و قرآن کریم را بر او تکرار می کرد. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم با سخاوت‌تر از باد آزاد بود. این سخاوتمندی مخصوص تنها نفقه نبود بلکه مفهوم آن واسع‌تر از آن بود. پس شامل نیکویی، صله رحمی، مهربانی و محبت و رعایت حقوق و وجایب می شد. همچنین باید مسلمان بر انجام افزایش عبادت تلاش نماید، مانند تلاوت قرآن، تفکر معانی و مفاهیم آن، نماز تراویح چون پیامبر صلی الله علیه و سلم می فرماید کسی که ماه مبارک رمضان را با ایمان و یقین کامل روزه بگیرد گناهان او بخشیده می شود. همچنین می فرماید کسی که شب قدر را با ایمان و یقین کامل نماز بخواند گناهان گذشتهش بخشیده می شود. و از حضرت عایشه رضی الله عنها روایت است که می فرماید شب پیامبر صلی الله علیه و سلم نیمه شب خارج شد و در مسجد نماز ادا کرد. پس مردم نزد مانند او نماز ادا کردن. پس مردم در صبحگاهان پیرامون این نماز گفتگو کردن. پس اکثر آنها جمع شدن و با او نماز ادا کردن. پس مردم بیشتر در این باره با هم صحبت کردن و در شب صوم اهالی مسجد زیاد شد. پس پیامبر صلی الله علیه و سلم برآمد و همه با هم نماز ادا کردن. چون وقتی شب چهارم در رسید مسجد گنجایش اهالیش را نداشت حتی که به نماز صبح برآمد. پس وقت نماز صبح را ادا کرد به سوی مردم روی آورد و دعا نمود. سپس فرمود همانا جاگاه شما بر من پوشیده نیست لیکن ترسیدم تا مبادا بر شما فرض شود و از ادای آن عاجز شوید. سپس حضرت عمر رضی الله عنه زمان خلافتش توریدید که باید مردم را گرده هم جمع نماید و یک قاری برایشان نماز و قرآن بخواند. پس از عبدالرحمن
روایت است که می فرماید شب در ماه مبارک رمضان با حضرت عمر رضی الله عنه به سوی مسجد رفتیم، دیدیم که مردم پراکنده و متفرق بودند و هر کس به تنهایی خود نماز ادا می کرد و گاهی یک نفر نماز می خواند و یک گروهی به او اقتدا می کردند. پس حضرت عمر رضی الله عنه فرمود به نظر من اگر اینها را بر یک قاری جمع نمایم بهتر خواهد بود. سپس تصمیم گرفت و آنها را به امامتی حضرت عبی بن کعب جمع نمود تا سنت نماز تراویح برپا شود و میان مسلمانان یک پارچگی و اتفاق ایجاد گردد. با اینکه روزه واقعی روزه گرفتن از همه گناهان و معاصی می باشد، ولی بسیاری از روزداران است که از روزه خیش جز گرسنگی و تشنگی بهره ندارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمود بسا روزداران است که نصیبشان از روزه گرفتن تنها گرسنگی و تشنگی است و بسا شب زنده‌داران است که نصیبشان تنها شب زنده‌داری می باشد. همچنین می فرماید کسی که دروغگویی و عمل بر اساس آن را ترک نکند، پس خداوند هیچ نیازی ندارد تا غذا و آشامیدنی خود را ترک نماید. و جابر بن عبدالله رضی الله عنه می فرماید هرگاه روزه گرفتی باید گوش، چشم و زبانت از دروغگویی و حرامکاری روزه بوده باشد و خادم را اذیت نکن و باید در روز روزداری با وقار و آرام باشی و نباید روز افطاری و روزه بودنت را برابر نمایی. پس باید مسلمان تلاش نماید تا روزهش را روزه واقعی بوده باشد تا ثمره مطلوب از روزه که عبارت از تقوا و پرهیزگاری است متحقق شود. و بر ما از تابع دانیم که ماه مبارک رمضان ماه تلاش و زحمت و کار است، پس نباید تلاش و عمل خود را در این ماه نسبت به ماه دیگر به خاطر خستگی و گرسنگی کم نماییم، چون بسیاری از مردم به خستگی و تنبلی تن می دهد و همه روزهای ماه مبارک را به خواب سپری می کند و در نتیجه همه منافع و مصالح مردم در این ماه تعطیل می شود، در حالی که این چنین کارها مخالف منافع اهداف روزه می باشد، چون خداوند متعال می فرماید که ترجمه آن زیر می باشد: ای کسانی که ایمان آورده اید، روزه گرفتن ماه مبارک رمضان بر شما فرض شده است، همچنان که بر ملت های پیش از شما فرض شده بود، تا باشد که تقوا پیش کنید، چون تقوا و تنبلی و خستگی متحقق نمی شود بلکه با انجام افزایش عبادت و کار و اخلاص و مراقب دانستن خداوند متعال متحقق می گردد. وقت مخصوص ترین صفات روزدار مراقب دانستن خداوند متعال است، پس این صفت تقاضا می کند که خداوند متعال در وفا کردن به حق عمل و تلاش مراقب بوده باشد. پس کسی که مراقب نماز و روزه و جلوگیری از خوردن و نوشیدن تو است، همان کسی است که مراقب و وفا به حق عملت و یا بیوفاییت می باشد. وقت مهمترین واجب شخص روزدار برای پذیرفته شدن دعایش خوردن روزی حلال بوده باشد، پس باید بداند که اگر بدون ادا کردن حق عمل پاداش نصیب شود، حتما حرام خورده است، زیرا که او می خواهد پاداش بدون عمل را به دست بیاورد، با این که عقد و پیمان و شرط را اخلال نمودن که انجام عمل خواستار آن است. برابر است این کار دولتی باشد یا خصوصی، ستایش مخصوصی خداوندی است که پروردگار همه جهانیان است. گواهی می دهم بر این که نیست معبودی بر حق جز الله واحد و لا شریک، و گواهی می دهم بر این که سردار و پیامبر ما حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده خداوند است. برادران مسلمان، همانا عمل و عبادت دروی یک سکه است، پس عبادت عمل است و عمل خالص به درگاه خداوند عبادت است و از هم دیگر جدا نمی شوند. خداوند متعال می فرماید که ترجمه آن زیر می باشد: و بگو عمل کنید، پس به زودی خداوند و پیامبرش و مؤمنان اعمال شما را خواهند دید و به زودی به سوی خدای دانای پنها و آشکار بازگردانیده می شود، پس شما را به آنچه انجام می دادید آگاه می کند. و کسی که درباره سیرت پیامبر صلی الله علیه و سلم و سیرت صحابه کرام و معبد آنها در تاریخ اسلامی تفکر نماید، در می یابد که ماه مبارک رمضان ماه کار و تلاش و تولید است، بلکه بسیاری از پیروزی ها و موفقیت های مسلمانان در همین ماه مبارک صورت گرفته است. پس این ماه واقعا ماه موفقیت ها و پیروزی ها و فتوحات است، چون در همین ماه موفقیت بزرگ غزوه بدر صورت گرفت که معرکه جدا کننده میان حق و باطل بود، چون خداوند متعال مسلمانان را از نزد خود موفق و پیروز گردانید با اینکه شمارشان و آمادگیشان خیلی اندک بود. خداوند متعال در باره فرموده که ترجمه آن زیر می باشد: و بیگمان خداوند شما را در جنگ بدر یاری کرد و در حالی که شما ناتوان بودید، پس از خدا بترسید باشد که سپاسگزاری نماید.
آنگاه که به مؤمنان می گفتی آیا شما را کافی نیست که پروردگارتان شما را با 3000 فرشته که از آسمان فرود می آیند یاری کند. اگر صبر کنید و پرهیزگاری نمایید و دشمن با همین جوش و خروش سراغ شما بیاید، پروردگارتان شما را به 5000 فرشته نشاندار یاری خواهد کرد. و فتح مکه مکرمه در ماه مبارک رمضان به حیث بزرگترین فتح از جانب خداوند متعال صورت گرفت، چون خداوند با این فتح پیامبر خود و مسلمانان را عزت و کرامت بخشید و شرک و مشرکین را رسوا نمود. و در عصر جدید موفقیت و پیروزی مصر در دهم ماه مبارک رمضان و ششم اکتوبر انجام گرفت، طوری که خداوند مصر را موفق گردانید تا سرزمین و کرامت خود را برگرداند. و شعار سربازی مصری گفتن الله اکبر بر روزه داشتن، روز و عبادت و تلاوت قرآن و دعای صادقانه در شب بود، طوری که در نتیجه کامیاب شدن و توانستن متجاوزین را برانند و از دین و تن سرزمین و حیثیتشان دفاع نمایند. و بزرگترین درس عملی برای همه کسانی بود که تجاوز بر مصر را به سر می پرورند. پس چقدر مناسب است ما دوباره به همه مجالات زندگی خیش برای به دست آوردن پیروزی و کامیابی به روحیت واقعی رمضان برگردیم و از ارکان حق و عدالت را تقویت بخشیم و از سرزمین و ابرو و کرامت دفاع نماییم، تا که ملت ما جایگاه و هیبت اصلی خیش میان ملت‌های دیگر را دوباره به دست بیاورند و دسترسی به این جایگاه جز به یک پارچگی و اتفاق و اجتماع در اطراف حق و هدف واحد با مزید کار و تلاش و زحمت متحقق نمی‌شود.